سلام، یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویای سئو ملی هستم و بریم سراغ قدم ویدیو. خب تو این جلسه شما عملاً اگر جلسات قبلی رو کامل دیده باشین دیگه از نظر مبانی سئو و سئوی مقدماتی و حتی تا قسمتی از اینترمدیتش تکمیل شدیم. یعنی این جلسه عملاً میشه آخرین جلسه‌ای که ربط داره یه جوری به سئو مقدماتی. دیگه بعد از این جلسه کاملاً فاز عملی میگیریم. همه چی عملی میشه دیگه، یعنی کامل از حالت تئوری خارج میشه. تو این جلسه میخوام راجع به قدم بعدی سئو صحبت بکنیم. یعنی چی؟ تو جلسه گذشته اومدیم کلیت سئو آف پیج یا سئو خارجی رو گفتیم. اما تو این جلسه به عنوان جلسه آخر میخوایم بیایم کل فرایندی که برای سئو نیاز طی بکنیم و بررسی کنیم، بگیم تو قدم‌های بعدی باید چیکار کنیم. کلاً وقتی سایت رو سئو کردیم چجوری باید سئوش رو حفظ بکنیم، یعنی بهینه بودن رو حفظ بکنیم و این موارد. پس عملاً تو این ویدیو می‌خوایم راجع به رصد کردن وبسایت خودتون و به روز رسانیش برای بهبود رتبهش صحبت بکنیم. خب اصلا این جلسه برای چی مهمه؟ ببین تو سئو کردی، همه کاری که تو جلسات گفتیم انجام دادی، اوکی، رتبه هم گرفتی. خب بقیه چی؟ بقیه رقیبا چی؟ نشستن تا شما همینجوری رتبتون حفظ بشه، یک بمونی بر خود بتازی؟ مغازه رو برات مثال بزنم. اگر توی مغازه خرید کفش داشته باشی توی محله‌ای، هیچ تضمینی وجود نداره که دیگه بیاد مغازه خرید کفش بزنه. پس تو اگر سئو عالی هم انجام داده باشی رو سایتت، ممکنه 5 دقیقه بعد از اینکه تو فرآیند سئو رو داری انجام میدی اصلا یه سایت نوظهور بیاد تو کار و تو حوزه کفش خاط سئو بکنه و از تو هم قوی تر عمل بکنه. یا اینکه یه سایت قبلا فعال بوده ولی الان خیلی وقت سئو نکرده، تازه میفهمه که تو هم اومدی بالا، پس اونم باید خودش رو بکشونه بالا، سئو کار استخدام میکنه، سئو میکنه و همینجوری رتبهش میاد بالا. خب شما که اون بالا بودی چه اتفاقی برات میفته؟ میای پایین. پس یکی از نکات مهم اینه که رتبت رو حفظ بکنی، به روز رسانی بکنی. دائما گوگل به عنوان یه موتور جستجو باید اول از همه نیاز کاربراش رو تامین بکنه تا کاربرا بهش اعتمادشون رو حفظ بکنن و همه سرچاشون از گوگل انجام بدن. خب تو جای گوگل بودی چیکار می‌کردی؟ میومدید به سایت‌ها اهمیت بیشتری میدادی، به زحمتایی که سایت‌ها کشیدن اهمیت بیشتری میدادی، یا اینکه میومدی به کاربرت اهمیت بیشتری بدی؟ من بودم به کاربر اهمیت بیشتری میدم. چرا اینو گفتم؟ کاربر چی میخواد؟ محتوای بروز میخواد. اگر مثلا سرچ میکنه خرید کفش، دوست داره کفشایی که تو سال 2023 و 2024 مد هستش رو مثلا بخره. پس اگر تو راهنمای خرید کفشت راجع به سال 2021 دیگه کاربر نمیاد رو تو کلیک بکنه. اگر رتبه 1 هم باشی نمیاد رو کلیک بکنه، پس قاعدتا رتبت میاد پایین‌تر. اوکی، پس برای اینکه برای گوگل همیشه سبز بمونی باید محتوایی که تو سایتت هستش هم دائما آپدیت باشه. ببین چند تا مورد خیلی بزرگ هستش تو سایت که اصلا اینا رو باید تا آپدیت نگه داری. بعدش میریم سراغ موضوعات کوچیک‌تر. اولین چیز تولید محتوای سایتته. خود سایتت باید زنده باشه. یعنی اگر تو میخوای سئو بکنی سایتتو، از الان تا 2 سال دیگه باید بدونی که آقا مثلا من هفته حداقل یه محتوا رو میتونم منتشر بکنم. یهو نه بگی نه من قراره بهتر کنم، هفته 25 تا محتوا میذارم، بعد به 2 ماه نکشیده دیگه محتوا تموم میشه. سئو کار دیگه جون نداره. اصلا انقدر تیم نداری برای تولید محتوات. بعد چه اتفاقی میفته؟ بعد 2 ماه دیگه هفته یه دونه هم نمیرسی، ماه یه دونه منتشر میکنی. این اصلا خوب نیست. تو باید این نظم داشته باشی. اوکی اون اولش میخوای سرعت تولید محتوا بیشتر باشه، خیلی خوب، ولی 20 تا مقاله 20 تا محتوا جلوتر باید باشی نسبت به چیزایی که داری منتشر میکنی. یعنی مثلا اگر امروز میخوای محتوا رو منتشر بکنی، محتوا امروز نباید ساخته شده باشه، باید هفته پیش ساخته شده باشه توسط تیم تدوینت، ویرایش شده باشه و امروز منتشر میشه. که اگر تیم تدوین یه زمانی سرشون شلوغ بود به هر دلیلی نرسیدن محتوا رو برای امروز آماده بکنن، امروز هم قرار نباشه محتوا منتشر بشه و بدون محتوا بمونید. از زمانبندیتون باید جلوتر باشین. چرا؟ زمان هستش که بعضی موارد ترنده. اگر تو امروز محتوا رو نسازی و امروز هم منتشر نکنی، قدیمی میشه محتوا. خب اوکی، اینا استثناء. من دارم راجع به استراتژی تولید محتوا صحبت میکنم. مثلا راهنمای خرید کفش تو محتوایی که تو میدونی قراره مثلا ماه دیگه منتشرش بکنی، پس باید الان تولید شده باشه. یا اگر بخوای مثلا
برای کلمات کلیدی که درآوردی تو ویدیو تحقیق کلمات کلیدی محتوا بسازی، تو الان عملاً یهو 50 تا کلمه کلیدی خوب داری دیگه. خب اینا رو بده به تیم تولید محتوا، بگو هفته 10 تا به من تحویل بده، هفته 5 تا به من تحویل بده. وقتی که 20 تا رزرو داشتی، حالا تو بیا هفته 2 تا منتشر بکن، هفته یه دونه منتشر کن، هفته 3 تا منتشر کن، ولی منظم. نظم خیلی مهمه. اینجوری تو این مخزن تعداد مقالات بیشتر میشه، یا 50 تا محتوا آماده داری و میتونی مطمئن باشی و تضمین برات باشه که محتواهای تو تا مثلا 5-6 ماه آینده منظم هفته 2 تا داره منتشر میشه. ولی اگه محتوایی که آماده داری به همراه محتوایی که منتشر میکنی لبه مرزی بشن، برسن به هم دیگه خطر تیم تولید محتوای تو رو و تیم سئو تو رو تهدید میکنه. اوکی، این از این. پس موضوع اصلی این که سایتتون دائما در حال آپدیت باشه. اگر بعد 3 سال قرار باشه شما دیگه تو سایت فعالیتی نداشته باشی، از الان فعالیت نکن. چرا؟ چون سئو طولانی مدته. تو اگر از الان برای 3 سال آیندت برنامه نداشته باشی، یهو میرسی سال دوم میگی خب الان پلن چیه؟ برنامه چیه؟ چیکار باید بکنم؟ دیگه مثلا نمیتونم با اون قدرت ادامه بدم. تمام زحمات که تا الان کشیدی دود میشه میره هوا. چون رقیبت هم داره تولید محتوا میکنه دیگه، پس رقیبت میاد جات. درسته تو نمیری یهو دیگه صفحه 10 گوگل، بالاخره یه اعتباری گرفتی، ولی رقیبت وقتی رتبهش بالاتر از رتبه تو باشه، خب کل فروش‌های گوگل میشه برای اون دیگه، اون نتیجه که میخواستی حاصل نمیشه. پس به روز نگه داشتن خود سایتتون اولین درجه مهمی رو داره توی به روز نگه داشتن ها. پس اولویت به روز رسانی رو بذارید، تولید محتوای جدید، منظم و مفید، ارزشمند. که راجع به تولید محتوا ارزشمندم توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل صحبت کردم. یه مورد دیگه که دائما باید به روز نگه دارید، تکنیکال وبسایتتونه، فنی وبسایتتون، کدنویسی های وبسایتتونه. یعنی کسی که سایت شما رو طراحی کرده، اگر مثلا با وردپرس به فرض طراحی شده، همیشه رو وردپرس مثلا 4.2 نمونه، 5.5 نمونه. اگه وردپرس 7 اومد، آپدیت شده باشه به وردپرس 7. به روز نگه دارید بک اند سایتتون رو، هسته سایتتون رو به روز نگه دارید. حالا من اصطلاحات تخصصی برنامه‌نویسیشو نمیدونم زیاد، ولی کلا هسته سایتتون باید به روز باشه. اگر با CMS سایتتون بالا اومده، CMS باید به روز باشه. اگر اختصاصی برنامه‌نویسی شده، اون کدها و نمیدونم زبان‌هایی که توی برنامه‌نویسی سایتتون استفاده شده، اون همه باید دائما به روز بشن. یعنی تکنولوژی، حالا نه مثلا هر ماه، ولی تکنولوژی سایتتون یه مال 5 سال پیش نباشه. خب از ماژول‌های جدیدی که اومده میتونید استفاده بکنید. باید تیم برنامه‌نویسی داشته باشین، تیم طراحی سایت داشته باشین که اینا رو دائما چک بکنه، هر چند ماه چک بکنه، ببینه عملکردش از دست نده باشه، سرعت سایتتون نیومده باشه الکی پایین. اگر قابلیت ارتقا داره سایتتون، بتونید ارتقاش بدید. اینا همین جزء سئو تکنیکاله ها. شما نباید برنامه‌نویسی بکنید، ولی باید بتونید با برنامه‌نویس در تعامل بشید. آقا اینا نیازهای منه، اینا رو میت کن، اینا رو انجام بده، اینا رو برسون بهش، خودتونو سایت رو به این نیازها برسون. میدونید این کارهایی که شما باید بدونید، نه اینکه بلدش باشید، باید بدونید و از طراح سایتتون بخواید این موارد رو. مورد بعدی که باید بروزش نگه دارین، تجربه کاربری سایتتونه، یوزر اکسپریانس. در کنارش UI سایتتون هم باید بروز باشه. یعنی مثلا چجوری بهتون میگم، گوگل رو خودتون با گوگل کار کردید دیگه. یکی از مواردی که گوگل تو این چند وقت خودش رو بروز کرد، رابط کاربریشه، ظاهرشه. برید گوگل 10 سال پیش رو نگاه کنید، گوگل الان هم نگاه کنید، ببینید ظاهرش چقدر بروزه، چقدر آپدیت شده. سایت شما هم دقیقاً همینه. اگر قالب سایتتون قدیمیه، اگر ظاهر سایتتون خیلی قدیمیه، باید با ظاهر ترند اون یکی دو سال اخیر یا چند ماه اخیر سازگار باشه. سایت علی بابا خودش رو بروز کرد، ظاهرش رو، سایت زومیت خودش رو بروز کرد، سایت دیجیکالا خودش رو داره UI رو بروز میکنه، نمیدونم اسنپ خودش رو بروز کرد، تپسی خودش رو بروز کرد. دائما UI باید بروز باشه. تو نمیتونی یه سایت 100 سال پیشو با سایت 2024 مقایسه بکنی از ظاهری. خیلی سایت‌های جدید جذاب شدن. پس باید رابط کاربری سایتتون جذاب بمونه و این نیاز به آپدیت کردن داره. دائما باید تست بکنید ببینید کاربرا کدوم عملکرد از نظرشون خسته کننده است و اون عملکرد رو تبدیل بکنید به عملکرد خوب. یعنی اگر کاربر مثلا نیاز داره به زدن دکمه تماس با ما و سخت تماس با ما رو پیدا میکنه تو سایتتون، شما باید به یک طراح رابط کاربری بگید که آقا اینو برام بهترش بکن، بهینه‌اش بکن. رابط کاربری جدید براتون میسازه، شما میدید به برنامه‌نویس و اونم رو سایتتون پیاده میکنه. حتی ظاهر اندروید، آیکون های قدیمی اندروید ببین چه جوری بوده،
و آپدیت شده چه شکلی شده. دائما اینا در حال بهتر شدن دیگه. پس سایت شما هم خیلی منطقیه که بعد یو آیش و یو ایکسش بهتر بشه دائما. خیلی خب، بعد همه اینها یعنی اولویت‌ها بهتون گفتم میگه، میرسیم به بروزرسانی محتواتون. شما هر چند وقت که در توانتون هست، یه بعضیا در توانشون هست هفته یه بار محتواشون آپدیت کنن، بعضیا نه هر 2-3 ماه یه بار آپدیت میکنن. 2-3 ماه یه بار هم اوکی، هر چقدر که در توانتون هست. هدف اولویته، راه رو شما انتخاب میکنید. هدف آپدیت بودن محتواهای سایت شماست. حالا اگه من بگم هر هفته آپدیت کنید، یه نفر دیگه بیاد بگه هر سال آپدیت کنید، این شما و محتوای شماست که تعیین کننده زمان به روز رسانی کردن محتوا. توی هر موضوعی این زمان ممکنه متفاوت باشه. حرف و هدف اینه که شما وبسایتتون و مقالاتش رو آپدیت نگه دارید. بعض وقتا این آپدیت نگه داشتنه، آپدیت کردن 150 تا کلمه اوله، 250 کلمه اوله که این بهترین حالتشه. هم زمان کمتر میگیره، هم 250 کلمه اول خیلی مهمن و هزار تا فاکتور دیگه. پس یکی از روش‌های آپدیت کردن محتوای قدیمیتون بروزرسانی کردن 250 کلمه اوله. خب یکی از خفن تریناش. یکی از روش‌های دیگه‌اش بروزرسانی عنوان صفحه است. هی جذاب‌ترش کنید. ممکنه اون لحظه که داشتید اون محتوا می‌نوشتید یه تیتر خیلی جذاب به ذهنتون نرسیده باشه. بعد از یه مدت شما اون تیتر رو که دیگه از نظرتون جذاب نیست بهترش میکنید، یه عنوان جذاب جاش انتخاب میکنید. اوکی. خب دیگه چی؟ اضافه کردن عکس. مثلا چی؟ مقالتون منتشر شده، 2 هفته از انتشارش گذشته، حالا تیم گرافیکتون عکس اضافه میکنه به اون مقاله، باعث میشه که رتبهش بهتر بشه. چرا؟ چون گوگل میگه که این مقاله آپدیت شده. مودیفاید دیتش با پابلیش دیتش متفاوته. مودیفاید دیتش جدیدتره، این دائما در حال آپدیت شدنه. پس گوگل یه بار دیگه اون صفحه رو ایندکس میکنه. مرحله بعدی لینک سازی انجام بدین. شما وقتی که یه محتوا رو منتشر میکنید ممکنه که محتوای مشابه دیگه ای نداشته باشید، ولی 2 ماه بعد 3 ماه بعد ممکنه مثلا 10 تا محتوا داشته باشین که به یه نحوی مرتبطن با این محتوا، یا کلمات مشترکی دارن، موضوعهای مشترکی بعضن توشون استفاده شده. خب اینا رو میتونید لینک سازی بکنید. توی ویدیو لینک سازی کامل بهتون قضیه رو گفتم. خب پس این که شما مقاله رو باز میکنید و از توش به دل یه مقاله دیگه لینک میدید باعث میشه این مقاله آپدیت بشه. مودیفای دیتش دوباره تغییر میکنه. پس چهارمین روش آپدیت کردن اون محتوای قدیمیتون میشه لینک سازی های داخلی. اولیش چی بود؟ تغییر اون 250 کلمه اول. دومیش آپدیت کردن عنوان. سومی اضافه کردن عکس و چهارمی اضافه کردن لینک. یه مورد دیگه شما میتونید مثلا یه پاراگراف اون مقاله محتواتون اضافه بکنید. یه مورد دیگه اینکه شما میتونید برای محتواتون کامنت بذارید. از کاربر درخواست کامنت بکنید. وقتی که اون سایت کال تو اکشن داره برای مخاطب و ازش کامنت میگیره یا انجام دادن کاری رو ازش درخواست میکنه، وقتی شما اون کامنت رو تایید بکنید تو سایت، درسته مودیفای دیت تغییر نمیکنه، ولی وقتی گوگل داره این صفحه رو میخونه با یک محتوای جدیدتر روبرو میشه. محتوا تغییر کرده و باعث میشه دوباره ایندکس بشه. این دوباره ایندکس شدن هدف ما. یکی از اهدافمون دوباره ایندکس شدنشه دیگه. هدف اصلیمون درسته اینکه گوگل بفهمه مودیفای شده اون مقاله، پس باید دوباره ایندکسش بکنید. دیدی بازم پس دوباره ایندکس کردن هدف بوده. و روش‌های دیگه که به ذهن خودتون ممکنه برسه برای آپدیت کردن محتوای قدیمی سایت خودتون. یه نکته که هستش به عنوان بونس، شما وقتی محتوا رو تاریخ‌دار تو سایتتون منتشر می‌کنید، آپدیت کردنش یه مقدار سخت میشه. مثلا بهترین لپتاپ‌های سال 2021. خب اینو وقتی به آپدیتش بکنی دیگه به دردت نمیخوره، مگر اینکه سرش خیلی سرمایه گذاشته باشی. دیگه باید یه محتوای جدید تولید بکنی با عنوان بهترین لپتاپ های 2022، 2023، 2024، 2025. یعنی نه اون محتوا قدیمی رو آپدیتش بکنی. خیلی این کار انجام میدن و بد نیست، ولی قضیه اینه که دیگه اون محتوا، یعنی گوگل اونو به عنوان سال 2021 میشناسه. اگه بخوای این تغییرات تو ذهن گوگل ایجاد بکنی سخت تره و بعدن تو وقتی این تغییرات ایجاد میکنی دیگه 2021 و 2022 و 2023 تا از دست میدی. چرا؟ چون مجبوری محتواشو آپدیت بکنی دیگه. ولی اگر تو مثلا بهترین لپتاپ 2024 رو بخوای بذاری تو کالکشن سایتت 2020 هست، 2021 هست، 2022 هست، 2023 هست و 2024 هم که جدیدن اضافه میشه. پس این سیگنال به سمت گوگل میره که این سایت یه مرجع بوده که قبلا هم راجع به بهترین لپتاپ ها اون سال تولید محتوا کرده و سال جدید هم احتمالی که رتبه بده بهتون بالاتر نتیجهش.
خب میرسیم به رصد کردن وبسایت خودتون. سرچ کنسول، گوگل آنالیتیکس، میزفا، جت سئو، KW رنک فایند، هاتجر خیلی مهمه. یه ویدیو کاملا بعداً جدا راجبش داریم. دیگه مایکروسافت کلاریتی، سمراش، Ahrefs، ماز، سایت هایی که میتونن به دیتاهای شما به طریقی دسترسی داشته باشن، آنالیزش بکنن. چند تا بک لینک گرفتین، چند تا لینک به شما داده شده، رو چه مواردی رتبه دارید، چه مواردی رتبهش نیاز بهبود بشه، رتبهتون میانگینش چنده و چیزهای مختلف دیگه که باعث میشه شما یه ایراد تو سایتتون پیدا بکنید و برید اصلاحش بکنید، یا مثلا یه روند غیر طبیعی ببینید برید اصلاحش بکنید. دائما آنالیز کردن سایتتون، اصلاح، بهبود، آنالیز، اصلاح، بهبود، آنالیز، اصلاح، بهبود. البته روند سئو اینجوری نیست که سعودی باشه ها، بعضی جاها میاد پایین، طبیعیه، ولی این پایین اومدن علت شما باید متوجه بشین که قضیه از چه قراره. یکی از مواردی رفع مشکلات فنی وبسایتتونه. از کاربرا فیدبک بگیرید. کجای سایت ایراد داشت، کجای سایت به باگ خوردی، اصلا براشون هدیه بذارید، بگید آقا ایراد فنی سایت ما رو بگید، بهتون 10% تخفیف میدیم. خیلی از سایت خارجی وقتی واردش میشید این بغل دکمه فیدبک داره، میتونن به شما فیدبک بدن و شما میرید اون رو اصلاحش میکنید. تو سایت ایرانی هم باید اضافه بشه. دائما باید فیدبک بگیرید از کاربرا و اصلاح کنید اون مورد. خب به این بخش آخره صحبتمون چند تا نکته هستش که شما کمک میکنه وبسایتتون رو بهتر روند سئو شدنش رو ادامه بدید. اولین موردش اینه که هر چند ماه حداقل دوباره بیایید اون تحقیق کلمات کلیدی رو انجام بدین. بازم میگم توی ویدیو قبلی راجعش صحبت کردیم. وقتی شما تحقیق کلمات کلیدی رو دوباره انجام میدی، ترندها رو در میاری، کلماتی که جدید اضافه شده رو در میاری، ایده جدید برای تولید محتوا به دست میاری. رو ترند ها میتونه رو چیزایی که جدیده، نوینه، تازه ترند شده و ترند میمونه، بعضی چیزا خیلی خفنه، بعضی کلمات کلیدی این دستم در رفته بود، رو اونا تولید محتوا انجام میدی. این خیلی میتونه کمکت بکنه. پس نگو من اول اومدم استراتژی چیدم، تحقیق کلمات کلیدی انجام دادم، حالا دیگه نیاز نیست. هر چند ماه نیاز دوباره چک بکنیش، بهبودش بدی، بهترش کنی، چیزای جدید به دست بیاری. اصلا بعضی کلمات رو میبینی چرا این از زیر دستم در رفته بود، حالا اونجا راجعش تولید محتوا میکنی و ادامه ماجرا. مورد بعدی، لینک هایی که به شما داده شده یا شما دادید یا توی سایتتون لینک سازی رو انجام دادید، هر چند وقت با همون ابزارهایی که گفتم چک کنید. ببین آقا لینک 404 وجود نداشته باشه. خیلی پیش میاد اشتباه دیگه، ممکنه آدم دستش بخوره یه حرف جابجا بشه و این لینک 404 ایجاد میکنه، لینک شکسته ایجاد میکنه و این بده برای سئو. حالا که شما دائما در حال چک کردن باشید، احتمال خطا خیلی میاد پایین. پس چک کنید ببینید یه وقت اشتباه به جای لینک نداده باشی، یا از جای اشتباه لینک نگرفته باشی، یا تو سایتتون اشتباه لینک سازی نکرده باشید. خیلی پیش میاد. چک کنید برعکس. مورد بعدی تحلیل رقیبه. همون قدری که خودتون رو دارید تحلیل میکنید، یعنی همه این مواردی که من گفتم، رقیبتون هم باید موازاتش تحلیل بکنید، رصد بکنید، ببینید اون چی کار کرده توی این مدت یا اونا چی کار کردن توی این مدت که شما داشتین سئو میکردین. چون وقتی تو داری توی مدت سئو میکنی، دیگه اون زمانی که اون اول برای بررسی رقیبت گذاشتی و معمولا نمیذارن، باید بذارن ولی معمولا دیگه نمیذارن، چون اصلا وقت نمیکنن، حواسشون به تولید محتوا پرت میشه، حواسشون به سئو کردن، لینک سازی و چیزهای مختلف پرت میشه. در صورتی که بررسی کردن رقیب خیلی مهمه. تو نباید ولش بکنی. تو همین تایم تیم اونا هم داشته سئو می‌کرده. یهو می‌بینی یه کلمه پیدا کرده که اصلا تو فکرش هم نمی‌کردی. یهو می‌بینی یه مشکل رو تو سایت حل کرده، یه روش جدید برای حل مشکل کاربر ایجاد کرده که تو اونم باید پیادهش بکنی یا پیشنهادشو به مثلا رئیست بدی و بگی که آقا یه همچین عملکردی تو سایت اضافه بشه قوقا میکنه و این میتونه برای سئو سایت شما هم موثر باشه. مثلا مثالشو بگم، تو دیجیکالا داخل هر محصول که هستی بهت میگه که آقا مثلا 100 نفر این کالا رو به سبد خریدشون اضافه کردن ولی ازش 5 تا مونده. خب این کاربر چیکار میکنه؟ تغییر میکنه زودتر بگیرم تموم نشه. سایت‌های رقیب دیجیکالا چیکار کردن؟ این همچین آپشنی اضافه کرده، ما هم اضافه کنیم. دیجیکالا هم از روی رقیب‌های خارجیش بود که این ایده به ذهنش رسید، یا تیم ایده پردازی داشت، یا بالاخره ایده به ذهنش رسید. حالا رقیبای دیجیکالا اگر نیام رصد بکنین آپشن جدید رو نمیفهمن، ممکنه به ذهنشون نرسه. همینطور دیجیکالا هم باید رقیب‌هاشو بررسی بکنه. ممکنه یه مثال دیگه، یکی از مواردی که دیجیکالا اضافه کرد چی بود؟ توی صفحه سبد خرید وقتی کار تمام میشد
کاربر میاد زمان ارسال رو مشخص میکرد، چقدر سایت رو گفتن آقا این آپشن خفنه ما هم باید اضافه بکنیم فلان. پس اگر رقیب بررسی نشه خیلی ضرر میکنی، اصلا نمیبینی کجای مسیر. اینجوری بهت بگم، فقط این نیست که رتبت اتوماتیک کم بشه، رتبت کم میشه به خاطر اینکه رقیب بهتر از تو داره عمل میکنه. درسته تو هم قدیمی شدی ولی رقیب بهتر از تو عمل کرده، پس باید همه اینا رو سایدا رو همزمان داشته باشی. و به عنوان مورد آخر شما باید روی سئو محلی سایتتون هم یه پلن طولانی مدت داشته باشید. اگر سئوتون برمیگرده به شهر خاصی یا کشور خاصی، مثلا شما خدمات بین‌المللی ارائه میدی، خب سئو محلی دیگه معنی پیدا نمیکنه. ولی حتی اگه یک سایت ایرانی هستی که خدمات ایرانی ارائه میدی، خدمات داخلی ارائه میدی، مثل حتی دیجیکالا، سئو محلی مهمه، موثره. یه زمان بودش که سئو محلی میشد مثلا محدود تهران، محدود شیراز، محدود مثلا منطقه 2 تهران، منطقه 4 تهران، منطقه 7. اما الان قضیه فرق کرده. شما اگر یه سایت مثل دیجیکالا باشی نمیتونی به خارج بفروشی، مجبوری به ایران بفروشی، پس کل ایران میشه محدوده تو اگر سایت مثلا اطلاع رسانی یا دانش عمومی باشی برای شهرش مهم نیست ولی فارسی بودن اون آدما مهمه. پس سئو تو میشه سئو محلی که روی مثلا کل ایران باید این کار انجام بدی. به روز نگه داشتن دیتاهای شما توی بحث‌های سئو محلیه که مثلا گفتم گوگل مای بیزنس و نمیدونم ثبت کردن تو نقشه گوگل های موارد. بعد حواستون باشه اگر مثلا شماره تلفنتون تغییر کرد، آدرس وبسایتتون به هر دلیل، نشانی وبسایتتون، اسمتون به هر دلیل تغییر کرد، توی بحث اون سئو محلی یا مثلا گوگل مای بیزنس رو نمیدونم اون که توی مثلا نقشه گوگل ثبت کردین، آپدیت کنید این دیتا ها رو، شماره تلفنتون و موارد مختلف. یه مورد دیگه، عکس هایی که توی گوگل مپس به نام خودتون سیو کردین رو دائما باید بروز بکنید. هر چند ماه یک عکس از دفترتون، خدماتتون، اسکرین شات سایتتون و دیگه کامنت گذاشتن های روی اسم سایتتون. مثلا با هر اکانت گوگل میشه یک کامنت حداقل گذاشت روی وبسایتتون. هر 2-3 هفته یه بار به یکی از دوستاتون، آشناهاتون، کارمنداتون، غریبه ترا، اصلا از مخاطبای سایتتون بخواید براتون توی گوگل نظر واقعیشون رو ثبت بکنن. همشون هم 5 ستاره ندن، فیک میشه پسر خوب، غیر طبیعی به نظر میرسه. اولا منظم نباشه، رندوم باشه، چون کامنت رندوم باشه، تعداد یهویی همه تو یه هفته نیان بعدن کلا هیچی نباشه، منظم، رندوم دیگه. میگم مثلا اینجوری نباشه که هر هفته ساعت 2 بعد از روز دوشنبه مثلا 10 تا کامنت بیاد، یکیش مثلا یه شنبه، یکیش 5 شنبه، یکیش یه ماه دیگه، یکیش یه هفته دیگه، رندوم، ولی کامنت بیاد سمتتون و این توی گوگل مای بیزنس یا نقشه گوگل آپدیت بشه دائما. این مواردی بودش که شما از الان تا انتهای مسیر باید تو ذهنتون باشه و انجامش بدین. توی ویدیوهای بعدی راجع به کل این سئویی که تا الان صحبت کردیم جزء به جزءش ریز میشیم و صحبت میکنیم. یکی از مواردش دوره آموزش انتشار ریپورتاژ آگهیه که پلیلیستش اونجا براتون میذارم. یکی از موارد دیگه‌اش هم مثلا چیزیه که اینجا تماشا میکنید. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو هم بودید. ویدیو بعدی میبینمتون، راستی کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم فعال کنید و اینکه همین دیگه. فعلا